چیه؟ چی شده؟ از رخت خوابه کی اومدی بیرون؟ اسمش یادم نیست. بالاخره یه دختر میاد که مجبورت میکنه اسمشو حفظ کنی. به هر حال من دیر میرسم، زنگ زدم بهت خبر بدم. خب باشه فقط اینو بدون. از مادر زایده نشده دختری که مجبورم کنه اسمش یادم بمونه. داداش سینا چه خبره؟ سلامتی، تو چطوری؟ دستت چی شده؟ هیچی نیست بابا، یکی کتک زده همین شکلی شد. باشه افنه چطوره؟ چطور باشه؟ افسرده است دیگه. افنه افسرده است؟ آره دیگه، وقتی به نفعش باشه الکی اینجوری میشه، ای خودت هم بابا. میدونی. باشه من برم یه دوش بگیرم بعد میام میبینمش. باشه پس من دیگه برم. باشه خداحافظ. برو، مراقب خودت هم باش.